در دل تاریخ کهن ایران شخصیتی برآمد که نامش تا امروز تنین انداز عدالت، شجاعت و بینش نوین است. کوروش کبیر. در این مستند ما داستان زندگی این فرمانده بزرگ را از دوران جوانی تا ایجاد نخستین امپراتوری جهان می‌نگریم. این مقدمه برگرفته از مطالعات و منابع معتبر تاریخی درباره کوروش کبیر میباشد. عدالت، شجاعت و ثروت، افسانه کوروش کبیر. کوروش در حدود سال 600 پیش از میلاد در ناحیه‌ای از ماد به دنیا آمد. این ناحیه که در شمال غربی ایران امروزی قرار دارد، به دلیل موقعیت جغرافیایی و منابع طبیعیش از اهمیت ویژه‌ای برخوردار بود. مادها که یکی از اقوام باستانی ایران بودند، در این منطقه زندگی می‌کردند و فرهنگ و تمدن خود را توسعه دادند. کوروش در چنین محیطی به دنیا آمد و رشد کرد. او از خانواده‌ای اصیل و با پیشینه نظامی برخاست. خانواده کوروش از جمله خانواده‌های برجسته و محترم ماد بودند که در امور نظامی و حکومتی نقش مهمی ایفا می‌کردند. پدرش کامبوجیه، یکی از فرماندهان برجسته ماد بود و مادرش ماندانا، دختر پادشاه ماد، آستیاگ بود. این پیوند خانوادگی به کوروش امکان داد تا از کودکی با اصول و فنون نظامی و حکومتی آشنا شود که در میان قبایل و امپراتوری‌های آن زمان شهرت داشتند. مادها به دلیل قدرت نظامی و سازماندهی قوی خود توانستند بر بسیاری از قبایل و مناطق اطراف خود تسلط یابند. این تسلط و قدرت نظامی به کوروش این امکان را داد تا از تجربیات و دانش نظامی خانواده‌اش بهره‌مند شود و در آینده به یکی از بزرگترین فرماندهان و پادشاهان تاریخ تبدیل شود. در این بخش ما به بررسی دوران کودکی، تربیت نظامی و فرهنگی و تأثیرات محیطی که شکل دهنده شخصیت وی بودند می‌پردازیم. کوروش از سنین کودکی تحت آموزش‌های سخت نظامی قرار گرفت. او یاد گرفت که چگونه از سلاح‌های مختلف استفاده کند، استراتژی‌های جنگی را بیاموزد و رهبری نیروهای نظامی را بر عهده بگیرد. علاوه بر آموزش‌های نظامی، کوروش تحت تأثیر فرهنگ و هنر مادها نیز قرار گرفت. او با ادبیات، موسیقی و هنرهای دستی مادها آشنا شد و این آشنایی به او کمک کرد تا در آینده به عنوان یک پادشاه فرهنگی و هنردوست شناخته شود. بر اساس متون تاریخی و کتیبه‌های کهن مانند سلوگای کوروش تنظیم شده است. این متون و کتیبه‌ها اطلاعات ارزشمندی درباره زندگی و دوران کودکی کوروش به ما می‌دهند. از طریق این منابع می‌توانیم به درک بهتری از شخصیت و زندگی کوروش دست یابیم و بفهمیم که چگونه او توانست به یکی از بزرگترین پادشاهان تاریخ تبدیل شود. در ادامه به بررسی جزئیات بیشتری از زندگی و دستاوردهای کوروش خواهیم پرداخت. از همان ابتدا کوروش نشان داد که فراتر از یک فرمانده نظامی ساده است. او درک عمیقی از عدالت اجتماعی و حکومت مردمی داشت که بعدها در سیاست‌های او به وضوح ظاهر شد. با صعود به قدرت، کوروش توانست امپراتوری ماد را متحد کرده و سپس به فتح بابل، لیدیه و سایر قلمروهای وسیع دست یابد. روش‌های نظامی او تلفیقی از نوآوری و استراتژی‌های هوشمندانه بودند. این بخش از بررسی‌های نظامی و مطالعات تاریخی مربوط به دوران هخامنشی استخراج شده است. او نه تنها در میدان نبرد موفق بود، بلکه با در نظر گرفتن عدالت در حکومت مورد احترام مردم هر ملت قرار گرفت. یکی از دستاوردهای بزرگ او صدور حکم آزادی به اسیران بابل بود که نمونه‌ای از نگرش نوین او به حقوق بشر به شمار می آید. ثروت کوروش کبیر حاصل سیاست‌های هوشمندانه اقتصادی و مالی او بود. او با ایجاد راه‌های تجاری، استانداردسازی پول و حمایت از صنایع دستی و کشاورزی، زمینه‌ساز شکوفایی اقتصادی امپراتوری شد.
اطلاعات این بخش برگرفته از مطالعات اقتصادی تاریخ ایران باستان و آثار کتیبه‌ای موجود است. از طریق ساخت زیرساخت‌های اقتصادی و تشویق به تبادل کالا، کوروش توانست ثروت قابل توجهی را جمع آوری کند که موجب پایداری و گسترش امپراتوریش گردید. این ثروت نه تنها برای امور نظامی بلکه برای ارتقای سطح زندگی مردم نیز استفاده می‌شد. یکی از ویژگی‌های برجسته کوروش سیاست‌های عادلانه و پذیرش تنوع فرهنگی بود. او فرهنگ‌ها و مذاهب مختلف را در امپراتوری خود محترم شمرد و با ایجاد سیستم‌های اداری کارآمد پایه‌های یک حکومت چند ملیتی مدرن را بنا نهاد. این بخش بر اساس تحلیل‌های فرهنگی و اجتماعی متون تاریخی و کتیبه‌های کوروش تنظیم شده است. سیاست‌های او از جمله صدور فرمان آزادی برای اسیران، پذیرش اقوام و احترام به سنت‌های محلی نه تنها باعث اتحاد در امپراتوری شد، بلکه الگوی حکومتی برای نسل‌های بعدی محسوب می‌شود. فتح سرزمین‌های وسیع توسط کوروش کبیر که به عنوان یکی از بزرگترین فرماندهان نظامی تاریخ شناخته می‌شود، نه تنها مرزهای سیاسی را تغییر داد، بلکه تأثیرات ژئوپلیتیکی عمیقی بر منطقه گذاشت. کوروش کبیر با استفاده از روش‌های نوین نظامی و مدرن‌ترین تاکتیک‌های زمان خود، امپراتوری بنیاد نهاد که همواره در خاطر تاریخ باقی خواهد ماند. او با بهره‌گیری از استراتژی‌های هوشمندانه و توانایی‌های دیپلماتیک توانست اتحادهای قدرتمندی را با دیگر ملل برقرار کند و از این طریق پایه‌های امپراتوری خود را مستحکم سازد. کوروش کبیر با فتح بابل، یکی از بزرگترین شهرهای جهان باستان، نشان داد که نه تنها یک فرمانده نظامی برجسته است، بلکه یک رهبر باهوش و مدبر نیز می باشد. او با احترام به فرهنگ‌ها و ادیان مختلف توانست دلهای مردم فتح شده را به دست آورد و از این طریق ثبات و امنیت را در سرزمین‌های تحت فرمان خود برقرار کند. تأثیرات ژئوپلیتیکی کوروش کبیر به حدی بود که حتی پس از گذشت قرنها هنوز هم در منطقه احساس می شود. او با ایجاد یک سیستم حکومتی منظم و کارآمد پایه‌های یک امپراتوری بزرگ را بنا نهاد که تا مدت‌ها پس از مرگش نیز به قوت خود باقی ماند. کوروش کبیر با استفاده از روش‌های نوین نظامی توانست ارتشی قدرتمند و منظم را تشکیل دهد که در برابر دشمنانش بی همتا بود. او با بهره‌گیری از تاکتیک‌های پیشرفته و تجهیزات نظامی مدرن توانست پیروزی‌های بزرگی را به دست آورد و سرزمین‌های وسیعی را به امپراتوری خود اضافه کند. مدرن‌ترین تاکتیک‌های زمان خود را به کار برد و با استفاده از استراتژی‌های هوشمندانه توانست دشمنان خود را شکست دهد و امپراتوری‌ای بنیاد نهاد که همواره در خاطره تاریخ باقی خواهد ماند. امپراتوری هخامنشی که توسط کوروش کبیر بنیان گذاری شد، یکی از بزرگترین و قدرتمندترین امپراتوری‌های تاریخ بود که تأثیرات آن تا به امروز نیز احساس می شود. این امپراتوری با داشتن یک سیستم حکومتی منظم و کارآمد توانست ثبات و امنیت را در سرزمین‌های تحت فرمان خود برقرار کند و از این طریق پایه‌های یک تمدن بزرگ را بنا نهاد. این بخش با استناد به منابع نظامی و مطالعات ژئوپلیتیکی دوره هخامنشی تدوین شده است. منابعی که نشان می‌دهند چگونه کوروش کبیر با استفاده از استراتژی‌های هوشمندانه و توانایی‌های دیپلماتیک توانست امپراتوری بزرگ و قدرتمند را بنا نهد که تأثیرات آن تا به امروز نیز احساس می‌شود. پیروزی‌های نظامی او همراه با سیاست‌های عادلانه تضمین کننده ثبات و رونق اقتصادی در سراسر امپراتوری بود و زمینه ساز انتقال دانش و فرهنگ بین ملت‌ها گردید. میراث کوروش کبیر فراتر از مرزهای جغرافیایی و زمانی است. او به عنوان نماد عدالت، شجاعت و بینش مدیریتی شناخته می شود
که الهام بخش حکمرانان و اندیشمندان در سرتاسر جهان بوده است. این بخش بر مبنای بررسی‌های تاریخی، مطالعات مقایسه‌ای و تحلیل‌های فرهنگی تدوین شده است. کوروش با سیاست‌های انسانی و نظامی خود توانست مفهومی نو از حکومت و عدالت ارائه دهد که تا به امروز درس بزرگی برای تمدن‌های بشری به شمار می‌آید. داستان کوروش کبیر داستان یک رهبر بزرگ است که با دیدگاهی متفاوت به حکومت و عدالت امپراتوری نوین ساخت. او نه تنها ثروت و قدرت را به دست آورد، بلکه میراثی از ارزش‌های انسانی و اجتماعی به جا گذاشت. نتیجه گیری این مستند بر اساس تجزیه و تحلیل جامع منابع تاریخی و فرهنگی ارائه شده است. امیدواریم این سفر تاریخی افقهای جدیدی از درک عدالت، شجاعت و نوآوری را در ذهن شما بگشاید. در این مستند ما به بررسی عمیق تاریخ و فرهنگ ایران باستان می‌پردازیم. از دوران هخامنشیان تا ساسانیان، هر دوره از تاریخ ایران پر از داستان‌های شگفت‌انگیز و آموزنده است. کوروش کبیر امروز به عنوان نمادی از اتحاد و ثبات در تاریخ جهان باقی مانده است. او نه تنها یک فرمانده بزرگ بود، بلکه یک رهبر با دیدگاه‌های انسانی و عدالت محور نیز بود. در این مستند ما به بررسی زندگی و دستاوردهای کوروش کبیر می‌پردازیم و نشان می‌دهیم که چگونه او توانست امپراتوری بزرگی را با اصول عدالت و احترام به فرهنگ‌ها و ادیان مختلف بنا کند. نظرات و تجربیات خود را با ما به اشتراک بگذارید و این مستند را با دوستان و آشنایان منتشر کنید. پیام پایانی با الهام از ارزش‌های انسانی و درس‌های تاریخی کوروش تنظیم شده است. او به ما یادآوری می‌کند که در هر دوره‌ای از تاریخ ارزش‌های انسانی مانند عدالت، شجاعت و نوآوری می‌توانند راهنمای ما باشند. امیدواریم که این مستند بتواند شما را به تفکر و تأمل در مورد این ارزش‌ها و نقش آنها در زندگی روزمره‌تان وادار کند. با ما همراه باشید و به کشف تاریخ و فرهنگ غنی ایران بپردازید. این مستند تنها یک نگاه گذرا به گذشته نیست، بلکه یک سفر عمیق به درون تاریخ و فرهنگ یک ملت بزرگ است. از شما دعوت می‌کنیم که با ما در این سفر همراه شوید و از داستان‌های شگفت‌انگیز و آموزنده‌ای که در این مستند به نمایش گذاشته می‌شود لذت ببرید.